سلام، آذر روشن هستم. در خدمتتون هستم با آموزش فیروزکوبی روی زیورآلات. برای فیروزکوبی روی زیورآلات به یه سری ابزار و لوازم نیاز هست که خدمتتون معرفی میکنم. در ابتدا زیرساخت‌های فیروزکوبی رو لازم دارین که این زیرساخت‌ها رو هم میتونید توی بازار تهیه کنید و هم اگه اینکه خودتون دستی توی ساخت دارید میتونید زیر ساخت ها رو بسازید برای فیروزکوبی، اونا رو آماده بکنید و اینکه روش فیروزکوبی کنید. زیر ساخت ها انواع متنوعی دارن توی بازار، از جنس های مختلف شما میتونید استفاده بکنید، برنج، مس و هر چیزی که حتی روی طلا، روی نقره، هر چیزی که شما تمایل داشته باشید میتونید فیروزکوبی رو روش انجام بدید. الان این یه دستبند از جنس مس هست. اگر از بازار تهیه بکنید، خب زیر ساخت‌ها رو اومدن یه پوششی روش دادن که به اصطلاح بهش نانو میگن. در واقع یه پوشش پلی استر روش داره که از سیاه شدن فلز جلوگیری میکنه. اگر هم خودتون خواستید بسازید که میتونید از جنس‌های مختلف استفاده بکنید. الان اینا دست ساخته خودم هست که اینا رو ساختم و فیروزکوبی کردم. یه انگشتر هست، این انگشتر از جنس مس هست، این هم از تلفیق مس و برنج هست، این هم برنجی هست و باز هم برنج و این هم که خدمتتون عرض کردم از جنس مس هست. شما به فیروزه نیاز دارین. فیروزه رو خدمتتون عرض میکنم که اینها از فیروزه های طبیعی هستن. این فیروزه ها در واقع خورده های سنگ فیروزه هستن که اصطلاحاً بهش نرمه فیروزه میگن. سنگ های شکسته و خورد شده هستن. وقتی که شما اینا رو تهیه میکنید نشسته و کثیف هستن. ترکیبات خاک و حالا از ممکنه شیشه یا حالا اصطلاحاً بهش نخاله میگن، داخلش نخاله داره، کثیفی داره، خاک داره. اینا باید شسته بشه در ابتدا و بعد سایز بندی بشه از ریز تا درشت. توی 3 یا 4 سایز میتونید اینها رو جدا بکنید و برای فیروزکوبی استفاده بکنید. معمولا ریزترهاش که الان اینجا من جدا کردم خدمتتون نشون میدم، اینا خیلی ریز هستن. این کوچکترین سایزش برای زیورآلات استفاده میشن، چون که جای کمی شما در واقع برای فیروزکوبی دارید، نیاز هست که از سنگ‌های ریز استفاده بکنید. اگر از سنگ‌های درشت استفاده بکنید خب جلوه و زیبایی خاصی نداره. وسیله بعدی رو که میخواین در واقع چسب فیروزکوبی هست. چسب فیروزکوبی چسبش 2 جزئی هست. یه جزء سیاه رنگ داره و یه جزء سفید رنگ داره که این دوتا که همونجور که در ادامه براتون توضیح میدم باید با هم ترکیب بشن و استفاده بشن. در واقع یکی چسب، این سیاه چسبه و این سفیده هاردنر یا سخت کنندش هست که این دوتا باید با هم ترکیب بشن و استفاده بشن. برای نگهداری چسب ها هم حتما از یک نایلون روی درش استفاده بکنید که خشک نشن. این چسب ها خیلی سریع خشک میشن. وسیله بعدی که نیاز دارین رزین هست. رزین هم مانند چسب 2 جزئی هست. از یک قسمتش رزین هست و یک قسمت دیگرش هاردنر یا سخت کنندش هست که این دوتا باز باید با هم ترکیب بشن و استفاده بشن که باز هم توی اون قسمتی که قرار ما رزین رو بریزیم براتون توضیح میدم. وسیله دیگه ای که نیاز داریم سنباده هست. یه سنباده این مقدار زبر نیاز داریم
و یه سنباده یه مقدار نرمتر. حالا مثلا یه سنباده 280 یا 360 لازم داریم و یه دونه هم سنباده 1000 باشه که این دوتا استفاده میشن. سنباده اگر دستگاه فرز داشته باشین و بخواید از دستگاه فرز استفاده بکنید که سنباده های آماده هست میتونید استفاده بکنین. اینا به این صورت این سنباده ها، یا اینکه خودتون درست بکنید که اینا رو سر فرز قرار میدیم و استفاده میکنیم. یه پنس نیاز داریم، یه فندک یا تورچ نیاز داریم. خب این از وسیله ها و ابزارمون شد. حالا شروع میکنیم برای چیدن سنگ ها. من ابتدا شستن سنگ رو خدمتتون عرض میکنم که چجوری باید سنگ رو بشورید و اینکه چجوری باید دانه بندیش بکنید و سنگ های ریزتر رو جدا کنید برای فیروزه کوبی روی زیورآلات. اولین کاری که باید بکنید بعد از اینکه سنگ فیروزه رو تهیه کردین باید اون رو بشورید. خب چجوری باید بشوریم؟ یه ظرف مثل حالت شیشه نوشابه یه مقدار از سنگ فیروزه رو داخلش میریزیم. سنگ رو که داخل بطریتون ریختین مثل حالت برنج یا حبوبات رو کاملا میشوریم و اصطلاحاً ریچور میکنیم. وقتی که سنگ رو داخل آب هم میزنید آب گلالود میشه، دقیقا شبیه شستن برنج میمونه. اونو بعد از اینکه این کارو کردین آبش رو تخلیه میکنید. حالا من اینجا چون جا ندارم فقط براتون توضیح میدم که چیکار بکنید. آبش رو خالی میکنید تا جایی که سنگا بمونن، دوباره توش آب میریزین. این کار رو انجام میدید تا 3 بار 4 بار انجام میدید تا اینکه این آب کاملا شفاف بشه و دیگه هیچ در واقع شما یه آب زلال داشته باشین. بعد از اون آبش رو خالی کنید، داخل یه سبد یه توری بریزین، آبش کاملا گرفته بشه. بعد که یه مقدار آبش خشک شد، آبش رفت، اینو روی یک دستمال نخی پهن بکنید و اجازه بدید که یه 24 ساعت کامل خشک بشه. یه جای گرم دور از حرارت مستقیم بذارین تا این سنگ ها کاملا خشک بشن. این کار رو قبلا انجام دادم و این سنگ ها رو کاملا شستم و هیچ ریگی نداره. این سنگ کاملا تمیز هست. برای پاک کردن که شبیه همون برنج و حبوبات پاک کردن، میریزیم توی سینی و آشغالاش رو جدا میکنیم. بعد از اون هم برای دانه بندی کردنش داخل ظرف الان من خدمتتون عرض میکنم که دانه بندی هم شما اینا رو نسبت به اون سنگ یا به اون کاری که میخواین انجام بدین دانه بندی میکنید. ببینید الان این سنگ خیلی درشت هستن. اینا رو که هم اندازه هستن رو ما یه جا میذاریم. الان این که کلا نخاله هست جداش میکنیم. سنگ هایی که رنگ دارن، شفاف هستن و آبی هستن رو جدا میکنیم. خب این سنگ ها رو میذاریم کنار. الان ببینید اینا خیلی درشتن. بعدی یه مقدار دونه های ریزتر هست، مثلا این اندازه. شما اینا رو میتونید برای ظروف استفاده بکنید. میتونید 3 سایز دسته بندی کنید یا 4 سایز، دیگه بستگی به سلیقه خودتون داره. خب اینا یه مقدار ریزتر شدن، اینا یه مقدار کوچیکتر هستن.
هرچه اندازه های سنگتون یک دست‌تر باشه و رنگاش یک دست‌تر باشه ارزش کارتون بالاتر هست. خب ببینید الان این شد 3 سایز و سایز ریزترش که من برای زیورالات جدا کردم قبلا اینا هستن. ببینید الان اینا دیگه خیلی ریز هستن. خب من الان تونستم سنگام چون جا داشت تونستم 4 سایز تقسیم کنم. اگر دیدید که سنگاتون تقریبا 3 سایز هست، هم اندازه‌اش 3 سایز تا 3 سایز هستن، دیگه کافیه که اونا رو 3 سایزشون بکنید. این ریزترینش رو جدا کنید برای زیورالاتی که الان میخوام آموزش بدم و اونا رو هم جدا کنید برای ظروف. این برای این شستن و جدا کردن و سایز بندی سنگ ها برای زمانی که شما سنگ رو به صورت آماده میخرین. ولی اگر برید فروشگاهی که در واقع وسایل و ابزار ساخت زیورالات رو داشته باشن، خودشون شما میتونید که سایز کرده ازشون تهیه بکنید و یه مقدار مبلغش بالاتر هست ولی سایز کرده همه که یک دست سایز یک باشن رو شما میتونید تهیه بکنید. اگر که خودتون بخرید و جدا کنید براتون مقرون به صرفه تر هست. میریم سراغ آماده کردن چسب. با یک چوب، یه تیکه چوب یا یه خلال دندون یه مقدار از این رو من میریزم روی به اندازه کاری که میخوام انجام بدم، به تناسب اون سنگی که میخوام بذارم روی کار. الان من میخوام روی این انگشتر رو، سطح این انگشتر رو فیروزه کوبی کنم. برای اون اندازه یه مقدار اندازه 2 برابر چسب سیاه برمیدارم و یک قسمت هم از چسب سفیدم. سعی کنید که وقتی که چسب رو برمیدارید چسب سفید و چسب سیاه با هم ترکیب نشن. اگر با هم ترکیب بشن توی ظرفتون کل چسبتون خشک میشه. پس دقت داشته باشید که هم چسب ها با هم توی ظرف ترکیب نشن، حتما یه جای جداگانه اینا رو با هم ترکیب بکنید و هم این که در چسبتون رو حتما با یک نایلون اول بذارین و بعد درش رو روش ببرید. و حالا شروع میکنم کامل ترکیب میکنم. باید این چسب رو خوب هم بزنید که کاملا با هم ترکیب بشن. چسب رو حتما به اون مقداری که شما وقت دارید که فیروزه کوبی کنید انجام بدید. اگر اینکه قراره وسط کار یه مقدار رو فیروزه کوبی کنید و بلنشین از سر کارتون برین به کار دیگه‌تون برسین و برگردین، این چسب خشک میشه. پس به اون اندازه‌ای که میخواید بذارید فیروزه کوبی کنید، حتما چسب درست بکنید و چسب رو اصلا اجازه ندید که توی هوای آزاد بمونه. این چسب حتی اگر توی فضای بسته یعنی توی ظرف دربسته هم نگه دارید، چون که با هاردنرش ترکیب شده قطعا خشک میشه. بنابراین چسب رو حتما کم کم درست بکنید. خب الان این چسب من ترکیب شد کامل. حالا شروع میکنیم به چسب گذاری و سنگ گذاری. قبل از اینکه چسب رو روی کار بذارم با سنباده زر یه مقدار داخلش رو خش می‌نازم که سطح استکاک چسب و سطح کارم بیشتر بشه
و این چسب بلند نشه. دوام کارم در واقع اینجوری بیشتر میشه. حالا کارم رو تمیز میکنم و شروع میکنم به چسب گذاری. یه مقدار چسب، چون سطح کارم کمه من میتونم چسب رو یه جا بذارم، ولی اگه سطح کارتون زیاد بود این چسب رو تیکه تیکه بذارید. شروع میکنم از یک کنار سنگ هایی که سطح صافتری دارن رو انتخاب میکنم. از یک کنار فشار میدم این تا کامل داخل چسب بره. با حوصله و دقت این کار رو انجام بدید. اگر سطح کارتون جایش صافتر هست حتما اون رو زیر قرار بدین، سطح تیز سنگ رو قسمت بالا، و اینا رو اجازه بدید کنار هم بشینن. یه اصطلاحی هست بهش میگن چیدن پازلی، یعنی به صورت پازل کنار هم اینا رو میچینیم. ببینید سنگ رو جوری من میذارم که انتخاب میکنم که شبیه همون جای خالی باشه. این یه دونه رو برمیدارم. سعی کنید از سنگ های یک دست و یک رنگ استفاده بکنید که کارتون زیباتر بشه. من یه مقدار اینجا چون میخوام کار سریعتر انجام بشه دارم سریع انجام میدم. شما با حوصله و دقت این کار رو انجام بدین. که کارتون تمیز در بیاد. اول دور کار رو انجام بدین. وقتی دور کار رو بذارین، دور کار یه دست و یه نواخت میشه، یعنی سنگ هایی که یه مقدار کنارشون صافتر هستن این کنار بذارین.
و بعد وسطش رو بچینید. سعی کنید فاصله زیاد بین سنگ ها نذارین تا اونجایی که میشه سنگ ها رو کامل به هم بچسبونید. چسب رو به اندازه بذارید که خیلی از جاش یهو چسب از کنار اینا نزنن که روی سنگ رو کامل بپوشونن و همین که خیلی سنگ بالا نباشن که چسبی نشن و یعنی یه جورایی تو برن فرو برن و اون احساس کنید که یه مقدار به کف ظرف چسبیده. بعد از اینکه سنباده میزنید اینا میان بیرون. اگر خوب نچسبیده باشن کنده میشن از جا. پس چسبوندن سنگ خیلی مهمه. خب چینش سنگامون تموم شد. به این صورت من سنگا رو چیدم، با پشت پنسم یه مقدار بهش فشار آوردم که این بچسبه کامل به کف و اجازه میدیم که 24 ساعت بمونه و کاملا خشک بشه. خب عزیزان الان 24 ساعت تقریبا گذشته و این کار خشک شده کاملا. وقتی که دست میزنیم کاملا چسب مثل همون سنگا سخت و محکم شدن. حالا شروع میکنیم سطح سنگ رو سنباده میزنیم تا اینکه زیبایی سنگ، رنگ و اون جلای سنگ بیرون بیاد و یک سطح یک دستی رو به دست بیاریم. اول با یه سنباده زبر شروع میکنیم روش رو سنباده زدن. اگر که شما فرز ندارین با همین دست، حالا من یه مقدارشو با دست انجام میدم و بقیهشو با فرز انجام میدم که سرعت کار بالا بره. این سنباده‌تون رو به صورت حالت تا کنید، سلو اینجوری تا کنید که این دستتون کاملا ثابت بشه به این صورت و کار سفت بگیرید و شروع کنید روش رو سنباده بزنید. چون که این کار داره با دست انجام میشه یه مقدار زمان بره. وقتی که گرید سنباده‌تون رو سخت‌تر انتخاب بکنید، گریدهای پایین‌تر رو انتخاب بکنید، کارتون زودتر ساییده میشه. اما خب روش رو خشم میندازه و بعد با یه سنباده گرید بالاتر و نرمتر شروع میکنیم کار رو یک دست میکنیم و اون خشای ریزش رو از بین میبریم. خب ببینید الان یه مقدار سطح سنگ تراش خورده، میتونید ببینید یکم داره رنگ سنگ بیرون میاد و سطح یک دستی رو میگیره. خب من برای سرعت عمل بقیه کار رو با فرز انجام میدم که سرعت کارم بره بالا.
خب همینجور که میبینید سطح سنگ صاف شده، ولی خب چون که سنبادمون زبر بوده یه مقدار خط و خش روی کار انداخته. یه سنباده نرم بر میدارم و روی اون رو آروم میکشم تا اون خط و خش هایی که سنباده زبر روی کارمون انداخته از بین بره. با یه دستمال یا یه پنبه خیس سطح کارم رو یه مقدار تمیز میکنم که اون گرده هایی که تولید شده از بین بره. الان میبینید که سطح کار چقدر آبی و براق شده. تا خیسه با همون سنباده نرم روشو بکشیم تا کاملا اون خط و خش ها از بین بره و کارتون براق بشه. مجددا تمیز میکنم و سطح کارم کاملا براق و تمیز میشه همینجور که دارید میبینید. خب حالا سطح کارم رو با یه پنبه تمیز یا یه دستمال تمیز کاملا خشک میکنم و آمادش میکنم برای ریختن رزین. برای تهیه رزین همونجور که اول فیلم براتون توضیح دادم نیاز داریم به رزین اپوکسی که 2 جزئی هست و یه جزش که رزینه، یه جزش هم که هاردنرش هست. برای این کار ما اول میایم روی بخار آب گرم حالت بنماری اینا رو قرار میدیم، یا اینکه یه مقدار توی آب جوش با خود ظرفش در بستش رو که آب داخلش نره میذاریم داخل آب جوش یه مقدار یا روی بخار آب میذاریم اینو حدوداً یه 10 دقیقه یه ربع که این از حالت غلظت در بیاد و رقیق تر بشه. بعد از اون یه ظرف 1 بار مصرف برمیداریم و به نسبت 2 به 1 این رزین رو با هم ترکیب بکنید. خود رزین 2 قسمت و هاردنرش 1 قسمت. 1 به 1 هم میتونید این کار رو انجام بدید. اگر سرعت عملتون بالاست 1 به 1 انجام بدید زودتر خشک میشه کارتون، ولی اگر 2 به 1 بذارید یه حدوداً یه 24 ساعتی باید بذارید کنار که کامل خشک شه. جایی که میخواین رزین رو انجام بدین، کار رزین رو انجام بدید باید عاری از گرد و غبار و خاک باشه. یه جایی حتما در پنجره رو ببندید که در معرض هوا قرار نداشته باشه، هم از این بابت که رزینتون زود خشک نشه، هم این که گرد و خاک روش نشینه. یه ظرف تمیز رو برمیداریم و من اینو قبلا گذاشتم داخل آب و این رقیق شده. به تناسب کارم الان حدوداً 10 قطره میریزم و شروع میکنیم این رو کامل هم زدن تا زمانی که حدوداً 30 ثانیه هم میزنیم تا کاملا این 2 جزء با هم ترکیب بشه. و حالا بعد از 30 ثانیه هم زدن من جلوی دوربین بهتون نشون بدم. خب الان که کامل هم زدیم
اینو باید آروم آروم از یه قسمت بریزیم روی کارمون. آروم شروع میکنیم رزینمون رو میریزیم روی کار از یه قسمت، از همون قسمت وسط من میریزم و بعد این رو با همین چوب یا خلال دندون آروم میارم تا لبه های کار. سعی کنید با حوصله این کار انجام بدین که بیرون زدگی نداشته باشه کارتون. رزینا تا لبه کار بیان. حتما این رو صاف بذارید، جای شیبدار نباشه. اگر که میخواین کارتون حالت دامله بشه، از دامله منظور حالت مهدبی که روی کار هست. اگر میخواید که رزینی که میریزین حالت دامله داشته باشه، یه بار اینو بریزین، اجازه بدین خشک بشه و بار بعدی دوباره از وسط بریزین و این قسمت رو اجازه بدین یه ذره قطر رزینتون بیشتر باشه و در اطراف کار قطر کمتری داشته باشه. بعد از اینکه رزین رو ریختین متوجه میشید که یه جاهایش حالت حباب شده و زیر کار حباب ایجاد شده. این حباب ها باعث میشن که ارزش کار بیاد پایین و اون زیبایی و شفافیت کار رو بگیره. بنابراین ما باید چیکار کنیم؟ از یه فندک معمولی یا یه فندک اتمی استفاده میکنیم و خیلی آروم و آهسته از روی کار فقط رد میکنیم، اصلا روی کار نگه نمیداریم. متوجه میشید که حباب ها از بین رفتن. بعد از انجام رزین حدوداً بهش 24 ساعت زمان بدید توی یه جایی که در معرض هوا نباشه. ترجیحاً یه فضای بسته اجازه بدید، توی یه فضای بسته. حالا مثلا بذاریدشون داخل یه جعبه، درشون رو بذارید که آروم به هوای خودشون خشک بشن و در معرض گرد و غبار و باد قرار نگیرن که روش حالت شفافی رو داشته باشه. بعد از 24 ساعت که خشک شد دیگه میتونید از زیورالاتتون استفاده کنید و یا اونها رو به فروش برسونید. امیدوارم از این آموزش نهایت استفاده رو ببرین، زیورالات بسیار زیبایی رو خلق کنید و بتونید که بازار کار خودتون رو پیدا بکنید و اونها رو به فروش برسونید. موفق باشید.